تقریباً 50% مردم مشکل خور و پف کردن یا خورناس دارن و این مسئله هم روی کیفیت خوابشون تأثیر میذاره که یعنی روی کل کیفیت سلامتیشون تأثیر میذاره و هم روی اعتماد به نفسشون تأثیر منفی میذاره وقتی در کنار دیگران میخوابن. من میخوام تو این ویدیو چند تا تمرین فیزیوتراپی صورت بهتون آموزش بدم که روزی 10 دقیقه وقتتون رو میگیره، اما ثابت شده که میتونه مشکل خور و پف رو برطرف کنه. پس اگه این مشکل رو دارید و دوست دارید برطرفش کنید، توی ادامه ویدیو با من همراه باشید. سلام میکنم بهتون، دکتر نیما هستم و خیلی به کانال خودتون خوش اومدید. اول از همه باید بدونیم که چرا خور و پف میکنیم. وقتی که ما میخوابیم، عضله ها و بافت های ناحیه گلو و صورتمون مثل عضله های همه نواحی دیگه بدن شلتر میشن. این شلتر شدن باعث میشه که قوام بافت ها کم بشه و بیفتن روی هم و در نتیجه این روی هم افتادن بافت ها راه برای عبور و مرور هوا تنگ میشه و عبور هوا از گلومون باعث لرزیدن این بافت های میشه که شل شدن و این لرزیدن باعث ایجاد صدای خور و پف میشه. یک سری عواملی وجود دارن که میتونن باعث ایجاد خور و پف یا بیشتر شدن شدت اون بشن. مثلا مقدار شل شدن این عضله ها که این مقدار شل شدن هم توی افراد مختلف متفاوته، هم با بالا رفتن سن بیشتر عضله هامون شل میشن و اون قوام خودشون رو از دست میدن. به علاوه اون یک سری داروها و الکل هم، مصرف الکل میتونه باعث شل شدن بیشتر بافت ها و عضلات بشه. به علاوه این ساختار آناتومی بدن هم میتونه تاثیرگذار باشه. مثلا مشکلاتی توی تیغه بینی، انحراف تیغه بینی یا پولیپ ها یا هر عاملی که باعث انسداد بینی بشه میتونه ایجاد خور و پف بکنه. یا بزرگ بودن زبان یا گوشتی بودن زبان یا کوچیک بودن فک پایین که در افراد زیادی دیده میشه، اینها عواملی هستن که میتونن باعث ایجاد خور و پف بشن. گردنهای کوتاه و گردنهایی که کلفت و توپل هستن و اضافه وزن هم یکی از مهمترین آیتماییه که روی ایجاد خور و پف میتونه تاثیر بذاره. به خاطر همین اولین توصیه‌ای که برای برطرف کردن خور و پف میشه اینه که سعی کنید وزنتون رو کاهش بدید. دومین توصیه اینه که رو بالا نخوابید، چون رو بالا خوابیدن باعث میشه جاذبه بافت ها رو بیشتر به سمت پایین بکشه و خوابیدن به پهلوها معمولا تا حد زیادی از خور و پف جلوگیری میکنه. ما در طول شب به صورت ناخودآگاه میچرخیم و اگه میخواید از این روش استفاده کنید، باید یک مانع مثل یک توپ تنیس رو روی پشت لباستون بچسبونید که باعث بشه نذاره روی کمرتون بخوابید، که البته روش سختیه و ما باید مشکل رو به صورت ریشه‌ای حل کنیم. تمریناتی که من در ادامه میخوام معرفی کنم تمرینات مایو فانکشنال هستند که به نوعی فیزیوتراپی صورت هستند و تاثیرگذاریشون توی مقالات و تحقیقات اثبات شده. حتی به افرادی که بیماری آپنه انسدادی دارن میتونه تا 50% بهترشون کنه، خور و پف کردنشون رو کمتر کنه و باعث اکسیژن رسانی بهتر و افزایش کلی کیفیت خواب میشه که کیفیت خواب بالاتر مطمئنا به معنی طول عمر بیشتر هم هست. چطوری کار میکنه این تمرینات؟ این تمرینات با تقویت عضله ها و زیاد کردن تون عضله ها باعث میشه اون اتفاقی که قبلتر توضیح دادم، اون شل شدن عضلات اتفاق نیفته، کمتر اتفاق بیفته و راه تنفسی باز باشه. مقالاتی که روی این تمرینات تحقیق کردن از دانشگاه آکسفورد رتبه 1A رو گرفتن. 1A یعنی اینکه تاثیرگذاری این تمرینات شکی توش نیست و مطمئنا تاثیرگذارن و نمره قبولی رو از دانشگاه آکسفورد گرفتن. تمرینات مایو فانکشنال تمرینات زیادی هستند و روی نواحی مختلف صورت میتونن تاثیر بذارن، اما من تو این ویدیو 7 تا از تاثیرگذارتریناش رو براتون انتخاب کردم و بهتون معرفی میکنم. بریم سراغ تمرین اول. در تمرین اول شما باید زبونتون رو به صورت کامل بیرون بیارید و به سمت نوک بینی یا به سمت چونتون بکشیدش. هم باعث کشش و هم باعث تقویت عضله‌های زبون میشه. این کار رو به این شکل انجام میدید. وقتی زبونتون رو میارید بیرون 5 ثانیه باید نگه دارید. وقتی حرفه‌ای‌تر شدید میتونید 10 ثانیه نگه دارید. حداقل باید 3 بار این حرکت رو در روز بزنید و میتونید تعداد تکرار رو هم بالاتر ببرید تا 10 بار در روز هم میتونید انجام بدید. هر بار بیرون آوردن زبون میشه یک حرکت. در حرکت دوم باید زبون رو به بالا تقویت کنیم. یعنی زبون باید کاملا به سقف دهن یا کام سخت بچسبه. برای اینکه این کار رو انجام بدیم نوک زبون رو به دندون بالا میچسبونیم، ناحیه‌ای که دندون به لثه متصل میشه
و سعی میکنیم که با یک مکش کار کنیم که زبونمون به سمت سقف دهنمون بچسبه. یه مکش ریز انجام بدید متوجه میشید که باعث چسبیدن زبون به سمت کام سخت میشه. به این صورت هرچه مکش محکمتری انجام بدید ناحیه بیشتری از زبونتون به سقف دهنتون میچسبه و ما میخوایم که بیشترین حالت تماس اتفاق بیفته. هر بار 5 ثانیه زبونتون رو بالا نگه دارید و این تمرین هم با 3 تکرار در روز شروع کنید و بعد هم میتونید هم زمان رو بیشتر کنید هم تکرار رو. این تمرین 2 مرحله سخت‌تر هم داره. یک مرحلهش اینه که وقتی زبونتون رو چسبوندید سرتون رو به بالا بیارید. وقتی که زبونتون چسبیده است سرتون رو به بالا بیارید، این کشش رو در انتهای گلوتون و از انتهای زبونتون کاملا حس میکنید. اگه این هم براتون آسون شد باز یه مرحله هم میتونید سخت‌ترش کنید و دهنتون رو، فک پایینتون رو باز کنید. این هم یک کشش اضافه‌ای رو شامل میشه. حالا اینم بهتون نشون میدم. هر چقدر باز کردن دهن خیلی سخت تره. اگه تا اینجا از این ویدیو خوشتون اومده با لایک کردن ازش حمایت کنید. اگه از من و کار من میخواید حمایت کنید دکمه سابسکرایب رو بزنید. اما مهمتر از همه اینا اینه که تجربیاتتون رو توی بخش کامنت با من و بقیه به اشتراک بذارید. خب زبون رو به جلو تمرین دادیم، به بالا تمرین دادیم، حالا نوبت به طرفینه. برای این کار دستتون رو میذارید روی لپتون و زبونتون رو روی دستتون فشار میدید. باز هم به مدت 5 ثانیه نگه میدارید. بعد همین کار رو با طرف مقابل هم انجام میدید. وقتی که زبون رو به سمت راست فشار میدید قسمت چپ زبون دچار انقباض و فشار کاربردی میشه و وقتی هم که سمت چپ رو نگه میدارید سمت راست. این تمرین رو هم برای هر طرف حداقل 3 بار در روز انجام بدید و هر بار 5 تا 10 ثانیه نگه دارید. تمرین 4م تمرینیه که سخت نیست ولی قلقیه. توی تمرین 4 ما باید زبونمون رو به سمت پایین و به سمت کام نرم فشار بدیم. یعنی کل زبونمون رو باید روی کف دهنمون فشار بدیم. چون انجام دادنش قلقیه من توصیه میکنم که جلوی آینه انجام بدید و برای اینکه بفهمید چطور باید این کار رو انجام بدید شاید نیاز داشته باشید که از انگشتاتون کمک بگیرید و زبونتون رو فشار بدید روی کف دهنتون تا بفهمید که چه حسی داره و چطور باید این رو درست انجام بدید. وقتی متوجه میشید که درست دارید انجام میدید که یه احساس خفگی یا فعال شدن رفلکس گگ رو در گلوتون احساس بکنید و 2 اینکه زبون کوچیکتون هم اگه تو آینه بتونید ببینید به سمت بالا باید حرکت بکنه. به این صورت این تمرین رو هم باید 5 تا 10 ثانیه هر بار عضلاتتون رو منقبض نگه دارید و 3 الی 10 بار تکرار در طول روز انجام بدید. تمرین 5 آخرین تمرین زبانه و باید عملیات قورت دادن رو در حالی که زبونتون رو به دندون جلوتون فشار میدید انجام بدید. زبون کاملا به جایی که دندون به لثه متصل میشه قرار بگیره و سعی کنید که این قورت دادن رو انجام بدید. هر چقدر گردنتون پایین‌تر باشه انجام دادن آسان‌تره و هر چقدر می‌خواید به خودتون بیشتر فشار بیارید و سخت کنید سرتون رو بالاتر قرار بدید. بالاش خیلی سخت‌تره. همه این تمرین‌ها باعث میشن که قدرت زبان و تون عضلانی زبان بیشتر بشه و سقوط نکنه توی گلو که باعث تنگ شدن مجرای هوایی بشه. تمرین 6 تمرینیه که روی بقیه عضله‌های صورت و گلو تاثیر میذاره و باعث افزایش قدرت و تون این عضله‌ها میشه. ما در این تمرین میخوایم حروف صدادار انگلیسی رو به صورت اگزاجره و شدید شده ادا کنیم. یعنی A، I، E، O و U. دقت کنید که ما نمیخوایم تقویت صدا انجام بدیم و میخوایم از عضله هامون بیشتر کار بکشیم. پس فقط کافیه که ادای گفتن این عضلات رو با شدت بیشتری در بیاریم. مثلا به این صورت O U E A. این تمرین رو باید برای هر حرف روزی حداقل 3 بار انجام بدید. و تمرین آخر مربوط میشه به بینی. همونطور که گفتم بینی هم خیلی تاثیر داره رو خورپف کردن و اگر هوای خوبی از بینی ها مبادله بشه و دهن بسته بمونه خیلی خورپف کمتر میشه. برای این تمرین ما باید هر سوراخ بینیمون رو
نگه داریم و از سوراخ دیگه 10 بار تنفس کنیم تا این جریان هوا اتفاق بیفته و هم اگر اونجا ترشحاتی هست به حرکت در بیان، هم که خود این جریان باد به مرور زمان میتونه مشکلاتی مثل پولیپ و تیغه بینی رو کم کنه. پس برای این کار فقط کافیه یک سوراخ رو نگه دارید و 10 بار به صورت عمیق و شکمی سعی کنید که از یک سوراخ بینیتون نفس بکشید. این کار رو باید در هر سوراخ 10 بار تکرار کنید و دیدید که اگر دقت کرده باشید توی صدا معلومه که یک طرف بینی من خیلی گرفته تره، چون هم انحراف تیغه بینی دارم و هم پولیپ. این مشکلات ممکنه در شماها و خیلی دیگه وجود داشته باشه و این تمرینات خیلی میتونه کمک کنه که کیفیت تنفس بینیتون رو افزایش بدید. در مورد اینکه این تمرینات اثرگذار هستن یا نه شک نکنید و اگر واقعا دوست دارید که مشکل خور و پف کردنتون رو کم کنید یا کاملا برطرفش کنید، حتما بچسبید به این تمرین ها. اما یکی از سختی های این تمرینات اینه که باید حداقل 3 ماه انجام بشه و ادامه پیدا کنه تا بتونه تاثیرگذاری خودش رو شروع کنه و این تاثیرگذاری پایدار بمونه. من توصیه میکنم که هر شب قبل از رفتن به خواب این تمرینات رو انجام بدید. یه آلارم توی گوشیتون بذارید که بهتون یادآوری کنه و یادتون نره و همونطور که گفتم تمرینات بیشتری هم برای انجام دادن توی این مسیر وجود داره که اگر حمایت کافی از این ویدیو بشه یا توی کامنت ها درخواست کنید ما میتونیم در ویدیوی دیگری تمرینات دیگری هم اضافه کنیم. اما دقت کنید که تا همینجا هم تمرینات زیادی وجود داره و انجام دادنشون مطمئنا نیاز به اراده خوبی داره. تمرکز کنید، با حرکات کم شروع کنید و کم کم این رو افزایش بدید تا تاثیرش رو روی زندگی خودتون و روی زندگی پارتنرتون ببینید. مرسی که تا اینجای ویدیو با من همراه بودید. بر دوستاتون هم که این مشکل رو دارن بفرستید. خدا نگهدار.